من واقعا عاشقش شدم، عاشق خوش دستیش. چیو میگم؟ آیفون 16 پرو. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. امروز در خدمتتون هستم با بررسی گوشی که هر سال بقیه گوشی‌ها رو با این و برادر بزرگترش مقایسه میکنن، یعنی آیفون 16 پرو. مرسی از موبایل اکس که این گوشی رو واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس پیج اینستاگرام و سایتشون رو توی کپشن براتون میذارم. شما اگر از موبایل اکس گوشی بخری 3 ماه گارانتی تعویض، 24 ماه خدمات پس از فروش و ارسال رایگان بهتون میدن. تازه اگر تهران باشی زیر 2 ساعت گوشی رو به دستتون میرسونن. دیگه واقعا چی میخواین؟ بریم تو بررسی ببینیم که آیفون 16 پرو امسال چه کرده. بخش اول طراحی کیفیت ساخت. اما اول میخوام در مورد خوش دستی این گوشی بهتون بگم. این گوشی 199 گرم یا حالا 200 گرم وزنشه، ولی بی نهایت گوشی خوش دستیه. ابعادش جمع و جوره تو دسته. لبه های فریمش تو بخش پشت جلو یه مقدار خمیده است که باعث میشه خیلی راحت و خوشگل تو دست بشینه. الان میذارمش کنار 14 پرو مکس. شما توی تصویر دارید میبینید. ببین چقدر این گوشی جمع و جور و خوشگله. توی این یه هفته‌ای که این گوشی دست منه، حقیقتا 14 پرو مکس رو انداختمش اون کنار. فقط دارم با این گوشی کار میکنم و واقعا از خوش دستیش لذت میبرم. فریم این گوشی از جنس تیتانیومه. طراحیش هم ماته، ولی خب اثر انگشت رو خیلی به خودش جذب میکنه. سمت راستش کلید پاور به علاوه یک کلید جدید کامera کنترل که حالا جلوتر در موردش صحبت میکنم. پایین گوشی درگاه تایپ سی، اسپیکر اصلی، میکروفون اصلی. سمت چپ دکمه های ولوم، دکمه اکشن باتن و درگاه سیم کارت. بالای گوشی هم کلا هیچی نیست. پنل پشتی این گوشی دقیقاً شبیه بقیه گوشی‌های آیفون 4-5 سالی هست که طراحیشو عوض نکرده. به برگ برنده دست نمیزنه. آقا وقتی میبینه مردم میخرن چرا الکی بیا طراحی عوض کنه؟ سمت چپ اون بالا 3 تا لنز دوربین جزیره دوربینا، 3 تا لنز دوربین، یه دونه فلش، سنسور لایدار و یه دونه میکروفون که کمک میکنه به ضبط صدای سه بعدی. جنس پنل پشتی هم شیشه است. طراحیش هم کاملاً ماته. تو بخش جلویی صفحه نمایش با سرامیک شیلد خود کمپانی اپل محافظت میشه. اون بالا داینامیک آیلنده که دوربین سلفی و خنزر پنزرهای مربوط به فیس آیدی دقیقاً اینجا قرار گرفته. بالاترش هم یه شکاف ریزه که خروجی صدای مخاطب و اسپیکر دومه. این گوشی از IP 68 هم پشتیبانی میکنه که دیگه خودتون میدونید چندین و چند سال گوشی‌های آیفون ضد آبن، ولی خب کلاً شما چنین کاری انجام ندی خیلی بهتره. در کل کیفیت ساخت این گوشی رو من نمیتونم اصلا در موردش نظر بدم. کیفیت ساختش واقعا عالیه. بالاخره دیگه آیفونه. از اون طرف خوش دستیش هم توی این نسخه واقعا گوشی خوش دستیه و هیچ ایرادی نمیتونم بهش بگیرم. صفحه نمایش این گوشی از نوع LTPO سوپر رتینا XDR OLED از اینجا تا قطب شمال اسمشه. ابعادش 6.3 اینچه. از استاندارد HDR10 پلاس و دالبی ویژن پشتیبانی میکنه و نهایتا درخشندگیش میتونه به 2000 نیت برسه. دقت رنگی این صفحه نمایش رو من توی حالتهای مختلف تستش کردم. کوچکترین انحراف رنگی من توی رنگاش ندیدم، یعنی با چشم خودم هیچی ندیدم. حالا بماند که شما تنظیمات خاصی هم نمیتونی روی رنگای صفحه نمایش این گوشی انجام بدی. نهایتا بتونی تروتون، نایت شیفت و یه حالت دارک مود فعال و غیر فعال کنی. دیگه اوج احترام کمپانی اپل به کاربر در همین حده، ولی واقعا دقت رنگیش خیلی خوبه. در مورد کنترل رفرش ریتش هم بهتون بگم که تنظیمات خاصی نداره که من بخوام ببینمش، ولی خب از نوع LTPO از 1 تا 120 میتونه جابجا بشه و در حین کار کردن توی محیط کاربریش هم همه چیز خیلی نرم و روون و خوب بود. دریافت لمسش هم عملکردش واقعا عالیه. درخشندگی این صفحه نمایش طبق گفته کمپانی اپل میتونه به 2000 نیت برسه. توی محیط خونه، توی جایی که فضا بسته باشه، اصلا از 50% بخوای زیادترش کنی چشمتون میزنه. درخشندگیش واقعا عالیه. روی حالت اتوماتیک هم توی محیط باز درخشندگیش میرسه به 1700 و حدوداً 60 نیت که اینجوریه که شما روی خود خورشید هم که بری بخوای صفحه نمایش این گوشی رو ببینی درخشندگیش اونقدر کافی هست که بتونی محتوا رو توش نگاه کنی. واقعا درخشندگیش خیلی خوبه.
در مورد حاشیه‌های صفحه نمایشش هم بهتون بگم که واقعا حاشیه‌هاش کم شده. یعنی شما وقتی با این صفحه نمایش کار میکنی این حاشیه‌های کمش رو میبینی حقیقتا لذت میبری. اما تا اینجا از خوبی‌های صفحه نمایشش بهتون گفتم، بذارید از بدیش هم بهتون بگم. کنترل نور صفحه نمایش این گوشی از نوع PWM دیمینگ با فرکانس 480 هرتز. الان توی گوشی‌های میان رده برندهای چینی مثل شیائومی کنترل نور با فرکانس 2160 هرتز. خب چرا باید توی این گوشی پرچم داره 1100 دلاری اینجوری باشه؟ عملا اینجوریه که اگر شما چشمتون حساس باشه، به خصوص توی شب که نور صفحه نمایش کم میشه، چشمتون رو اذیت میکنه، چشمتون قرمز میشه و شروع میکنه به سوختن. در کل صفحه نمایش این گوشی واقعا عالیه، ولی بدون ایرادم نیستش. بهتون گفتم کنترل نورش خیلی جالب نیست. تو بخش امنیت سنسور اثر انگشت که خب این گوشی نداره. گوشی‌های آیفون فیس آیدی دارن که به صورت سه بعدی میاد چهره شما رو چه تو محیط تاریکی مطلق چه تو محیط کاملا روشن میاد اسکن میکنه و قفل رو خیلی خوشگل براتون باز میکنه. عملکرد فیس آیدیش واقعا عالیه. در مورد اسپیکراش باید بهتون بگم که شنیدید میگن فلفل نبین چه ریزه، دقیقاً همینه. اسپیکراش فوق‌العاده است. بلندی صداش عالیه، کیفیت و کوالیتیش عالیه، کوبش بیسش هم یه جوریه که روحتون رو قشنگ جلا میده. اسپیکراش از نسخه پرومکس یه مقدار ضعیفتره، ولی واقعاً انقدر خوبه که من فقط داشتم باهاش آهنگ گوش میکردم. اسپیکراش معرکه است. بریم سراغ بخش جذاب این گوشی، بخش سخت افزارش. پردازنده این گوشی A18 پرو، پردازنده اختصاصی کمپانی اپل، به علاوه 8 گیگ رم که اینو بهتون بگم مدیریت رم روی گوشی‌های آیفون با گوشی‌های اندرویدی کاملا متفاوته. این گوشی 8 گیگ رم کاملا براش کفایت میکنه. در کنارش کمپانی اپل روی این گوشی‌ها برای اولین بار از یه سیستم دفع حرارت خیلی حرفه‌ای استفاده کرده که واقعا عملکردش خوبه. این گوشی توی انجام کارهای سنگین داغ میکنه، ولی هیچ تاثیر منفی روی پردازش کارهایی که داره انجام میده نمیذاره. چرا؟ کاملا مشخص بود که حرارت اطراف چیپست رو داره خیلی خوب به قسمت‌های بیرونی گوشی منتقل میکنه و عملکرد سیستم دفع حرارتش رو میتونم بهتون بگم واقعا خوبه. در این حال این گوشی میتونه بعضی از بازی‌های کنسولی هم اجرا کنه که البته من با توجه به شرایط نتونستم این کارو انجام بدم، ولی خب توی منابع مختلف دیدم که روی اون حالت خیلی گوشی داغ میشه. بازی که من روی این گوشی نصب کردم بازی پابجی بود. روی 120 فرم میتونه اجرا کنه و عملکردش فوق‌العاده است. تنها ایرادی که من از این گوشی تونستم بگیرم اینه که صفحه نمایشش کوچیکه. خب من خودم پابجی رو با S23 اولترا بازی میکنم. این گوشی یکم صفحه نمایشش برام کوچیک بود و یه کوچولو اذیتم میکرد، ولی واقعا عملکردش توی اجرای بازی خیلی خوبه. توی منابع مختلف هم دیدم که بازی کال آف دیوتی هم میتونه با 120 فرم اجرا کنه. در کنارش بازی گنشین ایمپکت هم میتونه با 120 فرم اجرا کنه. اصلا برگای آدم میریزه. البته اگر گرافیک گنشین ایمپکت بالا باشه گوشی داغ میشه، بعد از یه 20 دقیقه نیم ساعت شروع میکنه به لگ زدن. اگر گرافیکش پایین باشه راحت میتونه 120 فرم اون بازی رو هم اجرا کنه. خب بریم سراغ تستایی که من از این گوشی گرفتم. اولین تست گیک بنچ 6 که امتیازایی که این گوشی به من داد و من تا حالا روی هیچ گوشی دیگه ای ندیده بودم. اصلا یه چیز عجیب غریبیه، به خصوص بخش تک هسته‌ای. امتیاز بخش تک هسته‌ای شده 3445 و بخش چند هسته‌ای 8160 که نمیتونم بگم خیلی عالیه، اصلا بی‌رقیب این امتیاز. فکر کنم روی 16 پرو مکس امتیاز از این یه مقدار بیشتر باشه، ولی واقعا عملکردش خوبه توی این تست. تست بعدی انتوتو بنچمارک ورژن 10 که امتیازش شده 1,668,000. شاید بپرسید که الان چرا امتیازش از گوشی‌های اندرویدی پایین‌تره. ببینید نحوه رندرگیری روی انتوتوی گوشی‌های آیفون با گوشی‌های اندرویدی کاملا متفاوته، یعنی اصلا فازش فرق میکنه و شما این امتیازی که میبینی خیلی امتیاز خوبیه. و آخرین تستی هم که ازش گرفتم تست پایداری پردازنده گرافیکیه که شده 88%. روی 16 پرو مکس بالای 90% میشد و خب چون این گوشی ابعادش کوچیک‌تره و همون سخت افزار روشه، یه مقدار فضا برای دفع حرارتش ضعیف‌تره و برای همین پایداریش هم یه کوچولو پایین‌تره، ولی 88% هم برای این پردازنده گرافیکی که اینقدر قدرتمنده واقعا عالیه. در کل یک کلام میخوام بهتون بگم که سخت افزار این گوشی واقعا فوق العاده است. اصلا یه چیز هیولاییه و با نسل‌های قبلی خودش یعنی A17 پرو اصلا کار به اونا نداره.
خب اینجای ویدیو میخوام یه توضیح در مورد دکمه کامرا کنترل بهتون بدم. این دکمه هم به صورت لمسی هم فشاری. حالت فشاریش دو مرحله‌ایه. کلا یه بار فشارش بدی میره توی بخش دوربین، مرحله اول فشارش فوکوس میکنه و مرحله دوم عکس میگیره. اگرم دستتون رو روش نگه دارید براتون ویدیو رکورد میکنه. حالت لمسیش هم اینجوریه که میتونید بین دوربینا سوئیچ کنید و تنظیمات خود دوربین مثل تنظیم نور و اکسپوژر رو از همین قسمت لمسیش انجام بدید. ببینید جایگیریش جوریه که اگه شما مثلا چپ دست باشی کلا نمیتونی با این دکمه کار کنی، نمیشه. اگرم مثل من راست دست باشی وقتی میخوای با این دکمه کار کنی اینجا رو ببین، من باید انگشتمو بکشم پایین، ممکنه گوشی از بالا لنگر بندازه و بیفته. خیلی خطریه اصلا این موضوع. و اگرم شما بخوای به صورت افقی باهاش کار کنی، اگر اینجا بود اینجا خیلی بهتر بود، ولی اینجاست. باید انگشتو بکشی، یا انگشت میاد روی صفحه یا اینکه بعد از پشت گوشی انگشتتو بهش برسونی. کلا حس خوبی نداره. اینم بهتون بگم وقتی میخوای باهاش عکس بگیری باید فشارش بدی دیگه. ممکنه گوشی تو دست دیگه یه تکونی بخوره و اصلا عکس تار بشه. خیلی راحت بهتون بگم مزخرف‌ترین چیزی که کمپانی اپل تا الان به گوشی‌های آیفونش اضافه کرده دقیقاً همینه. من اصلا نتونستم باهاش ارتباط بگیرم و توی این مدت هر چقدرم از دوربین این گوشی استفاده کردم با صفحه نمایشش کار کردم. کلا 2 دقیقه با این دکمه من کار نکردم. اصلا نمیشه، حال نمیده. تو بخش نرم افزار این گوشی با iOS 18 معرفی شد و الان که من دارم با شما صحبت میکنم iOS 18 و یکم براش اومد و من روش نصب کردم. خیلی از اون مشکلات نرم افزاری که تو iOS 18 بود برطرف شده، مثل همون فریز شدن دوربین توی سوئیچ کردن بین دوربین ماکرو و دوربین اصلی. اون مشکلاتش برطرف شده. من مشکل خاصی توی رابط کاربری یا سیستم عامل این گوشی اصلا ندیدم. همه چیز نرم و روونه. iOS دیگه خودتون میدونید انیمیشن ها خیلی خوشگله، همه چیز سر جای خودشه، ولی خب قابلیت‌های شخصی سازی مثل اندروید بهتون نمیده. و یه مشکل بزرگی که توی گوشی‌های آیفون به خصوص برای ما ایرانی‌ها هست استفاده از نرم افزارهای ایرانی، همراه بانک‌ها، نمیدونم اینجور چیزاست که شما یا نمیتونی این کارو انجام بدی یا اینکه باید اشتراک سیبچه و نمیدونم 2 سیب آلبالو و اینا رو بخری. اگرم یه آپدیت iOS بیاد احتمال داره که کلا اونا بپره نرم افزارا. کلا برای ما ایرانی‌ها یه مقدار دردسر داره. تو iOS 18 و یک اپل اینتلیجنس یا همون هوش مصنوعی اپل هم به این گوشی اضافه شده که حالا بعداً باید براش یه ویدیو جدا ضبط کنم. اگه همشو بخوام اینجا بهتون بگم حوصله‌تون سر میره، ویدیو طولانی میشه. ولی اگه خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، همون قابلیت تبدیل صدا به متن، خلاصه کردن متن‌ها و حذف اشیا از روی تصاویر، همون قابلیت‌هایی که توی گلکسی ای آی بود به این گوشی هم اضافه شده. ولی اینو بهتون بگم که اون حذف اشیا از روی تصویرش در حد گلکسی ای آی سامسونگ نیستش. قشنگ مشخصه که هوش مصنوعی سامسونگ پخته تره. من روی این گوشی تست کردم، عملکردش مثل اون نیست، ولی خب قابلیتش اضافه شده و لازم دونستم اینجا بهتون بگم. بخش نرم افزارش واقعا عالیه. ظرفیت باتری این گوشی 3582 میلی آمپر ساعته. یکم ظرفیتش عجیب غریبه. توی جعبش هم شارژر نیست و من با شارژر اصلی اپل شارژش کردم. 1 ساعت و 35 دقیقه طول کشید شارژ شد. توی بعضی از منابع گفتن که این گوشی میتونه با توان 40 وات هم شارژ بشه با شارژر اصلی 66 وات انکر که از تکنولوژی IQ پشتیبانی میکنه. این گوشی رو شارژ کردم، همون 1 ساعت و نیم شد. از شارژ مکسیف 15 واتی هم اگر اشتباه نکنم پشتیبانی میکنه که حدوداً 2 ساعت و نیم 3 ساعت طول میکشه شارژ بشه. کلا تو بخش شارژ شدن این گوشی حرف زیادی واسه گفتن نداره. اما توی بخش شارژ دهی همون جریان فلفل نبین چه ریزه. براتون مثال میزنم. 1 ساعت ویدیوی آفلاین همون برنامه جوکر رو دیدم، 6% باتری مصرف کرد. 1 ساعت وبگردی با وای فای 6% باتری و 1 ساعت هم بازی پابجی با وای فای حدود 15-16% باتری مصرف کرد. واقعا شارژ دهی این گوشی رو نسبت به ابعاد و هیکل و ظرفیت باتریش من دوست داشتم. شما 1 روز کاری کامل رو میتونی با استفاده سنگین روی این گوشی حساب کنی. خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، بخش دوربینای این گوشی. دوربین اصلی این گوشی 48 مگاپیکسل مجهز به لرزشگیر سنسور شیفت و فوکوس خودکار. دوربین دومش پریسکوپ تلفوتو 12 مگاپیکسلیه که میتونه تا 5 برابر زوم بزنه، از لرزشگیر سنسور شیفت و فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه. دوربین سومش اولترا واید 48 مگاپیکسلیه که از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه و میتونه عکسای ماکرو هم بگیره. دوربین سلفی این گوشی هم 12 مگاپیکسلیه که از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه. بریم سراغ عکسای روز و شبش ببینیم که کلا توی عکس و ویدیو چی کار میکنه.
اول از همه باید این نکته رو بهتون بگم که دوربین اصلی این گوشی میتونه عکسایی با فاصله کانونی 24، 28، 35 و 48 میلیمتر بگیره که حالت 24 میلیمترش حالت استاندارده و بقیه زوم دیجیتاله. حالا بریم سراغ عکس‌ها و ویدیوهای روزش. دوربین اصلی این گوشی که اسمش کامرا فیوژنه میتونه به صورت 12 و 24 مگاپیکسل عکس بگیره که من گذاشتمش روی حالت 24. وایت بالانس این عکس‌ها توی 70 الی 80% مواقع به خصوص اگر زیر نور خورشید باشه درست نیست و یه حاله زردی روی کل تصویر دیده میشه. حالا شاید خیلی از این مدل عکاسی آیفون خوششون بیاد ولی از نظر اصولی این دقت رنگی توی 70 الی 80% این عکس‌ها درست نیست. اما داینامیک رنج این عکس‌ها یکی از بهترین نمونه‌هایی بوده که تا الان دیدم، یعنی نقاط تاریک و روشن رو به وضوح نشون میده. سطح جزئیات این عکس‌ها هم واقعا عالیه، سوژه‌های دور و نزدیک رو به بهترین شکل ممکن پردازش میکنه. فقط اگه محیط یه مقدار کم نور باشه، گاهی وقتا یکم نویز توی تصاویرش دیده میشه. عکسای دوربین اصلی رو حالت 48 مگاپیکسل همچنان تو اکثرش اون حاله زرد روی تصویر دیده میشه، اما تو بقیه فاکتورها واقعا فوق العاده است. داینامیک رنجش عالیه، سطح جزئیات سوژه های دور و نزدیک انقدر خوب پردازش میشه که با روح و روان آدم بازی میکنه. من عاشق این عکسای 48 مگاپیکسلش شدم. عکسای با زوم 2 برابر که با همون دوربین اصلی ثبت میشه، تمامی فاکتوراش دقیقاً شبیه همون حالت 1 برابره. دقت رنگیش تو اکثر موارد درست نیست، داینامیک رنجش عالیه، سطح جزئیاتش هم با توجه به اینکه زوم دیجیتال انجام شده واقعاً خوبه. عکسای دوربین اولترا واید همچنان رنگاش رو به گرمی میل میکنه و همون حاله زرد توی اکثر اوقات روی تصویراش هست. داینامیک رنج این عکس‌ها فوق العاده است و سطح جزئیاتش هم با توجه به اینکه 12 مگاپیکسل ثبت میکنه واقعاً خوبه. عکسای این دوربین رو حالت 48 مگاپیکسل تمامی فاکتوراش دقیقاً مثل حالت 12 مگاپیکسله، با این تفاوت که سطح جزئیات هم توی سوژه‌های نزدیک و هم سوژه‌های دورتر به طرز چشمگیری بهتر میشه. اصلا من تا حالا همچین دوربین اولترا واید ندیدم که بتونه سوژه‌های دورتر رو هم جزئیاتش رو ثبت کنه. در این حال این دوربین به خاطر داشتن فوکوس خودکار میتونه عکسای ماکرو هم بگیره که واقعا با کیفیت، جزئیاتش هم خیلی خوبه، اما دو تا ایراد داره. اولیش اینه که فقط مرکز تصویر جزئیاتش خوبه و دومیش هم اینه که خیلی باید به سوژه نزدیک بشی تا بتونی یه عکس با کیفیت بگیری. همین که الان این زنبور منو نیش نزد خیلی حرفه. عکسای دوربین تلفوتو دقت رنگیش به شرایط نوری بستگی داره. اگه توی سایه عکس بگیرید دقت رنگیش خوبه، هرچند یکم رو به زردی میره، اما اگه توی آفتاب باشید انگار یه سطل رنگ زرد و پاشیدن روی تصویر، کلا همه چیز زرد میشه. داینامیک رنج این عکس‌ها فوق العاده عالیه، سطح جزئیاتش هم از اون بهتر. حقیقتا انقدر جزئیات این عکساش خوب بود که دلم نمیخواست با بقیه دوربیناش عکس بگیرم. اما تو بعضی از عکس‌ها متوجه نویزم شدم که البته خیلی چیز مهمی نیستش. این دوربین تا زوم 10 برابرم میتونه عکسای خوب و قابل استفاده‌ای بگیره، ولی بیشتر از اون دیگه افت کیفیتش خیلی شدید میشه. عکسای پورتری این گوشی با دوربین اصلی 1 و 2 برابر زوم و با دوربین تلفوتو 5 برابر زوم ثبت میشه. عکسای پورتری که دوربین اصلی میگیره کیفیتشون خیلی خوبه، جزئیاتش زیاده و جدا شدن سوژه از پس زمینه هم توی اکثر مواقع خوب انجام میشه. اما پورترایی که دوربین تله میگیره فوق‌العاده دوست داشتنیه. داینامیک رنج این عکس‌ها عالیه، سطح جزئیاتش خوبه، ولی دقت رنگیش دقیقاً مثل حالت عادی درست نیست و همه چیز زرده. نویز هم توی این تصاویر یه مقدار دیده میشه، اما خروجی کارش انقدر خوبه که من حاضرم چشممو روی اون ایرادات ببندم. در مورد سوژه‌های غیر انسانی هم بهتون بگم که عملکردش روی حیوانات خوبه، ولی خب مثلا اینجا بهش یکم سخت گرفتم، می‌بینید که خرابکاری کرده. دوربین سلفی این گوشی عکسای 7 مگاپیکسلی با زاویه دید کمتر و عکسای 12 مگاپیکسلی و با زاویه دید بیشتر ثبت میکنه. دقت رنگی، داینامیک رنج و جزئیات این عکس‌ها فوق‌العاده عالیه. یکی از بهترین سلفیاییه که من تا حالا باهاش عکس گرفتم. عکسای پورتری این دوربین هم همه فاکتورش دقیقاً مثل حالت عادیه، منتها جدا شدن سوژه از پس زمینه 50-50، گاهی وقتا خوب جدا میکنه، گاهی وقتا کلاً گم میزنه. دوربین اصلی این گوشی میتونه تا کیفیت 4K 120 فریم ویدیو بگیره که یعنی میتونه ویدیوهای اسلو موشن خیلی خوبی هم ثبت کنه. اینجا من دارم با کیفیت 4K 30 فریم ویدیو میگیرم. خیلی ساده بهتون میگم، ویدیوهای این دوربین بهترین نمونه ویدیوهایی بوده که من تا حالا با یه گوشی موبایل ثبت کردم. تمامی فاکتورهای این ویدیو عالیه و لرزش‌ها هم خیلی خوب میتونه کنترل کنه. اصلا انگار با یه دوربین حرفه‌ای داره این ویدیوها ثبت میشه. عملکرد دوربین این گوشی با حالت اکشن مود اینجوریه که کیفیتش میاد روی 2.8K. من الان دارم خیلی سریع راه میرم و الان میخوام خیلی تند بدوم.
ویدیوهای دوربین اولتراواید کیفیت و وضوحشون عالیه، داینامیک رنجشون خیلی خوبه، اما دقت رنگیشون مثل دوربین اصلی نیست و رنگاش یکم به گرمی میل میکنه. لرزشگیری هم توی این دوربین خیلی خوبه و حتی میتونه تکونای شدید هم تا حد زیادی خنثی کنه. فوکوس کشی هم توش نسبتا خوب انجام میشه. ویدیوهای دوربین تلفوتو هم از هر نظر که فکرشو بکنید فوق العاده و عالیه، بجز دقت رنگی که خودتون دارید میبینید همه چیز توی این ویدیوها زرده. من نمیدونم کی قراره کمپانی اپل مشکل زردی تصاویر این گوشیاشو حل کنه. لرزشگیری هم توی این دوربین به شکلیه که اگه تندم راه بری خیلی خوب میتونه لرزشا رو کنترل کنه. دوربین سلفی این گوشی میتونه تا کیفیت 4K 60 فریم ویدیو بگیره. الان دارم 4K 30 فریم ویدیو میگیرم. کیفیت ویدیوهاش در یک کلام میتونم بهتون بگم واقعا فوق العاده است. رنگاش دقیقاً درسته. از اون طرف داینامیک رنجش رو ببینید، من الان میگیرم دقیقاً پشت سرم خورشیده و میبینید چقدر خوشگل میتونه نقاط تاریک و روشن رو در بیاره. حقیقتاً لذت بردم. جزئیاتش خوبه، فاصله از کاربر خیلی خوبه و یکی از بهترین ویدیوهای دوربین سلفیه. خب بریم سراغ عکس‌ها و ویدیوهای شبش. عکس‌های 24 مگاپیکسلی دوربین اصلی دقت رنگیشون عالیه، سوژه‌ها خیلی خوب پردازش میشن، اما تنها ایرادی که توی این عکس‌ها دیدم اینه که توی بعضی از جاهای تصویر نویز وجود داره. همین عکس‌ها رو حالت 48 مگاپیکسل در یک کلام میتونم بگم فوق‌العاده است. دقت رنگیشون عالیه، جزئیات سوژه‌های دور و نزدیک فوق‌العاده خوب ثبت میشه و حالا دیگه نویزی هم توی این تصاویر وجود نداره. با فعال کردن حالت نایت مود دوربین یه رفتار خوشگل نشون میده، سرعت شاتر و ایزو رو میاره پایین و یه همچین عکس پر جزئیاتی رو ثبت میکنه که هیچ نویزی هم توش دیده نمیشه. تنها ایراد این عکس اینه که یه مقدار رنگاش از حالت عادی خارج شده، یه مقدار پررنگ‌تر شده. عکسای 12 مگاپیکسلی دوربین اولتراواید دقت رنگیشون در یک کلام میتونم بگم فوق‌العاده است. من نمیدونم چرا این دوربین تو روز همه چی رو زرد میکرد ولی الان خوبه. والا منم نمیدونم. جزئیات سوژه‌های نزدیک خوبه ولی سوژه‌های دورتر حالت مبهم و در هم رفته شده. مشکل بزرگ این عکس‌ها نویز فوق‌العاده زیادشه. عکسای همین دوربین رو حالت 48 مگاپیکسل کنترل نور توش بهتر انجام میشه، نویزا تقریبا حذف میشن و دقت رنگیش هم همچنان خوبه. اما اتفاق خوبی که روی این حالت میفته اینه که الان بافتای دورتر هم جزئیاتشون به وضوح مشخصه. اما روی حالت نایت مود این دوربین یه رفتار حرفه‌ای نشون میده و ایزو رو از روی 2000 میاره روی 500 و سرعت شاتر رو روی 1.7 ثانیه تنظیم میکنه که یه همچین عکس فوق‌العاده‌ای رو ثبت میکنه. حقیقتا به عنوان یه دوربین اولتراواید هیچ ایرادی نمیتونم به این عکس بگیرم. واقعا این عکس عالیه. عکسای با زوم 2 برابر که با دوربین اصلی ثبت میشه دقت رنگیش عالیه، روشنایی و سطح جزئیاتش هم خوبه، اما همچنان یکم نویز داره. ولی روی حالت نایت مود عکس به شدت روشن‌تر میشه، سطح جزئیاتش بالاتر میره و نویزان به طور کامل تقریبا حذف میشن. عکسای دوربین تلفوتو اینجوریه که اگه نور محیط کافی باشه عکسای قابل قبولی میگیره، ولی اگه نور محیط کم باشه نه جزئیاتش خوبه نه دقت رنگش. نویز هم که توی سر تصویر دیده میشه. ولی با فعال کردن حالت نایت مود حقیقتا این دوربین منو شگفت زدم کرد. نویزا کامل حذف میشن و جزئیات به شدت میره بالا. شما حتی اون ساختمون پشتم تا حدی میتونی جزئیاتشو ببینی. ولی خب به این نکته توجه داشته باشید که واسه ثبت این عکس حتما گوشی باید روی سه‌پایه باشه. مثلا این عکس حدود 5.2 ثانیه طول کشیده تا ثبت بشه. روی دست بخوای همچین عکسی رو ثبت کنی اصلا نمیشه. عکسای پورتری این گوشی توی شب فقط روی حالت 1 برابر که با دوربین اصلی و 5 برابر که با دوربین تلفوتو ثبت میشه خوبه. دقت رنگی و سطح جزئیاتش در حد قابل قبوله. جدا شدن سوژه از پس زمینه توی اکثر موارد خیلی خوب اتفاق میفته، ولی عکسای پورتری دوربین تلفوتو یکم نویز داره که به نظرم میشه چشم پوشی کرد. در کل توی شب عکسای پورتری خوبی میگیره این گوشی، به شرطی که نور کافی باشه. دوربین سلفی توی شب اگه نور خیلی خوب باشه عکسای قابل قبولی میگیره، ولی اگه مثل اینجا نور کم باشه جزئیات و وضوحشون به شدت افت میکنه و دیگه عکس پر از نویز میشه. اما روی حالت نایت مود عکس به شدت روشن‌تر میشه، جزئیاتش بالاتر میره و نویزها هم به طور کامل حذف میشن. این عکس حالا قابل استفاده و خوبه. فیلم‌های دوربین اصلی توی شب وضوحشون واقعا عالیه، روشناییشون خیلی خوبه، نویز هم دیده نمیشه. لرزشگیریش هم توی شب اینجوریه که اگه تندم را بری خیلی خوب میتونه لرزشا رو کنترل کنه، ولی اگه بدویی به هم ریختگی توش اتفاق میفته. فیلم‌های دوربین اولتراواید توی شب دو تا خوبی داره، دو تا بدی. خوبیش اینه که روشناییشون خوبه و لرزشا رو هم تا حد زیادی میتونه کنترل کنه، ولی بدیش اینه که وضوحشون خوب نیست، نویز هم زیاد توش دیده میشه. فیلم‌های دوربین تلفوتو روشناییشون خوبه، وضوحشون هم قابل قبوله، ولی نویز به شدت توش زیاده. لرزشگیریش هم اینجوریه که اگه ثابت وایسی میشه یه ویدیو خوب گرفت، ولی اگه بخوای ورجه ورجه کنی کلا همه چیز به هم میریزه. البته این نکته رو بهتون بگم که اگه نور محیط خیلی کم بشه با همون دوربین اصلی 5 برابر زوم دیجیتال انجام میده که کیفیتش رو دارید میبینید، خیلی جالب نیست.
ویدیوهای دوربین سلفی این گوشی هم توی شب فقط میتونم بگم که قابل قبول. نویز توی ویدیوهاش خیلی زیاده، روشناییش خوبه، رنگاش هم خوبه، ولی جزئیاتش خیلی خوب نیست. مگر اینکه من الان بیام دقیقاً روبروی چراغ قرار بگیرم خوب بشه. ولی توی حالت عادی ویدیوهاش میتونم بگم در حد قابل قبوله، خیلی خفن نیست. خب اینم از بررسی آیفون 16 پرو. بریم سراغ بخش جمع‌بندی. طولانیش نمی‌کنم. این گوشی بهترین و خوش‌دست‌ترین آیفونی بوده که من تا حالا باهاش کار کردم. یه جاهایی یه نقصایی داشت، ولی انقدر خوبیاش زیاد بود که اصلا چشممو روی اون نقصاش من میبندم. حالا اصلا این گوشی به درد کیا میخوره؟ اگر شما آیفون 14 به قبل داری، یعنی 13، 12 یا 11 داری، به نظرم میصرفه بیای روی این گوشی. الانم که دیگه کار رجیستریش داره درست میشه. ولی اگر شما آیفون 14 یا 15 داری، نمیصرفه. چرا؟ چون یه مثلا حرکت انقلابی روش اتفاق نیفتاده، همونه، یه مقدار بهتر شده. امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه. خیلی مخلصم. ویدیو رو لایکش کنید. اگرم کانال رو سابسکرایب نکردید حتما این کارو انجام بدید. خداحافظ.